اگه این شعر رو بشنوی مطمئن هستم که دیگه هیچ وقت و هیچ زمان در زندگیت غم و غصه نخواهی خورد. بسیار مقبول میگه که زندگی را زندگی کن، زندگی هر بار نیست. عمر فانی را عزیزم فرصت تکرار نیست. بگذرد عمر بهار و میرسد فصل خزان. نوبهار عمر دیرین تا ابد گلزار نیست. اشک‌های قیمتی را پای هر ناکس نریز. اشک‌های قیمتی را پای هر ناکس نریز. گریه بر هر بی لیاقت لااقل اجبار نیست. برخلاف آن که بار غم نهاد بر دوش تو، بگذر و زیبا بخند، بار غم در کار نیست.